این وصیت‌نامه رو دارم با وایس تقدیم کنم به همه خانواده. از عشقم بگم نه، از دوستم نه. آها، اول از مامانم میگم. مامانی یادت از دستم عصبانی میشدی، میگفتی ایشالا جوون بمشی بچه، دیدی تو جوونی رفتن. یادت میگفتی خیر نبیدی، از زندگیم خیر ندیدم. دیدی داد گرفت مامان. و حالا واسه چی داری گریه میکنی؟ چرا داد میزنی میگی تو رو خدا پاشو؟ مامانم صداتو میشنوم ولی نمیتونم جواب تو بدم. رفقا تو رو خدا شما دیگه به خاطر من گریه نکنی، به خاطر منی که ارزشی واسه‌تون نداشتم. صدام نزنید لامصبا، صدام نزنید که بیدار شه. به خدا نمیتونم، واسه همیشه خوابیدم. یه چی بگم؟ به این زودی خرکم نکنید، دوباره غسلم بدید. آقا دلم هنوز خونه. عشقم بیشتر این حرف با تو دارم. حرفای دلم رو هیچ وقت هیچی نفهمید. فقط یه روز موچه ها میزنم. میدونی که روزی که زیر خاک گلمون به تارت میکنم. عشقم گریه نکن، نبینمش که تو. فقط یه خواهش دارم ازت، به مردشون بگو ناخوناشو کوتاه کنه. بدنم سرخ میگه، بگو مدارا کنه. رفتنی باید منم رفتم. حرف آخره غریبه تویی که بعد من جامو میگیری. مراقب عشقم باش، پریا دیگه نیست.